اگر بین خود و خدا راستی برداشت داره، آره خب دیگه اهل خبره است. فقیه مثل پزشک میمونه که پزشک به نتیجه اگه بین خود و خود، آره خب بله، چون طرق اطاعت و معصیت عقلاییه. وقت اگه در طریق اطاعت و معصیت قرار گرفت، یعنی این اطاعتون یا این معصیتون، این میشه عقلایی، مگر شارع خودش توسعه یا تضییق داده باشه. در باب خبر عدل شارع توسعه داده، عقلا خیلی ملتزم نیستن. عقلا به عادل کار ندارن که شراب میخوره یا نمیخوره، نماز میخونه یا نمیخوره. عقلا دنبال این که صدق لسان داره یا نه. اجماع هم هست که باید کافر نباشه و در حکم کافر نباشه. اما این شارع در باب بنابر حجیت خبر عدل واحد در موضوعات شارع توسعه داده. گفته ولی عقلا قبول ندارن اما من عادل را قبول دارم. یا تضییق گاهی شارع کرده، مثل قیاس عقلا قبول دارن. اگه شارع هم تضییق نکرده بود عمل میکردیم بشه، اما شارع گفته نه. وقتی گفت نه دیگه